رنگ بعدی ما رنگ کاراملی هست با استفاده از پودرهای رنگی. برای این کار من یک موی پایه 8 رو برمیدارم، پایه 8 دکلوره. خب پودر رنگی آبی فیروزه‌ای و پودر یخی قطبی و پودر یاسی رو من دوباره احتیاج دارم. منتها برای این کار بایستی پودر یخی قطبی و پودر آبی فیروزه‌ای به اندازه برابر ریخته بشن و پودر یاسی فقط یک کم از این دوتا کمتر باشه. برای مثال 80% پودر یاسی، دوتای اینا 100% باید باشن. 20% پودر یاسی از این دوتا کمتر هست. شما با استفاده از حجم موتون میتونید این در واقع پیمانه های پودر رنگی که میزنید رعایت کنید. منتها حواستون باشه که نسبت یاسی به پودر فیروزه‌ای آبی 80%، یعنی فقط 20% کمتر باید پودر یاسی رو داخل مواد بزنید. همینطور که من دارم می‌نویسم شما میتونید چشمی هم نگاه کنید و به متوجه بشید. الان من رنگ آبی فیروزه‌ای رو اول رنگ یخ قطبی رو ریختم، حالا فرق نمی‌کنه. و اندازه برابر هم پودر دکلر رنگی آبی فیروزه‌ای رو داخل کاسه رنگ می‌ریزم. و میزانشون برابره. خب پودر دکلر رنگی یاسی رو به اندازه همونها فقط 20% کمتر میزنم. همطور که شما حالا بعداً کاسرم میارم جلوی دوربین و متوجه میشید مقدارش فقط باید یکم کمتر از این دوتا باشه. الان باز هم یه مقدار دیگه احتیاج هستش که من پودر یاسی رو بزنم. الان از دفعه قبل که در واقع رنگ کنفی رو در آوردم یاسی بیشتر ریختم. حالا مواد رو بایستی با هم ترکیب کنیم با استفاده از پودرها که ریختیم. حالا اکسیدان شماره 1 یا 6% رو به اندازه 3 برابر داخل مواد میزنیم که حالت رنگساز پیدا کنه. دلیل این که من یاسی رو اینجا بیشتر ریختم این بود که از توناژ کنفی جلوگیری کنم و رنگ به سمت یک بلوند گرم بره که درش هاله یاسی و صورتی وجود داره. مواد رو باید حتما خوب با هم مخلوط کنید تا یه جا یه خورده پودر نمونه. حالا که در واقع باز هم غلظتش یه مقدار زیاده و بازم اکسیدان ریختم و الان مو رو به مواد آغشته میکنم. شما میبینید که تمام قسمت های مو درگیر مواد میشه و مزیت این کار هم این هستش که یک رنگ کاراملی جذاب رو شما خیلی راحت با 3 تا پودر ساده تونستید در بیارید و احتیاج هم به استفاده از رنگ مو نیست. اگر مد نظرتون رنگ بلوند گرم بود این رنگ جزو رنگ‌های جذابه. خب من بعد از 3 دقیقه که مواد رو روی مو گذاشتم مو کامل رنگ گرفته. میبینید شما هم همین کارو بکنید، مواد رو بردارید. خب میبینید مو رنگ گرفته. من مو رو شستم، خشک کردم و این توناژ جذاب کاراملی به وجود اومدش. البته توی نور دوربین خیلی حاله یاسیش مشخص نیست، ولی اگه خودتونم شما این رنگ رو به وجود بیارید متوجه زیبایی این رنگ میشید. من در کاسه دوم در واقع پودر دکلره رنگی یاسی رو بیشتر ریختم به این منظور که رنگ نهایی کنفی نشه. الان ببینید رنگ اولی رنگ کنفی هست که درش پودر یاسی و ضد سبزی کمتر ریخته شده، نتیجه نهایی شده کنفی. در دومی من یاسی رو بیشتر ریختم
و نتیجه نهایی یک رنگ کاراملی با حاله صورتی یا یاسی روشنه و جزو رنگ‌های بلند فوق‌العاده شیک هستش برای خانم‌هایی که در واقع رنگ‌های بلند خاص رو میخوان که زیادم تکراری نیست و شما میتونید این کار رو حتما در خونه انجام بدید. کار کردن با این مواد خیلی راحته، منتها حتما نسبت‌ها رو رعایت کنید تا در رنگ نهایی دچار اشتباه نشید. خوبیه این کار هم این هستش که مواد خیلی دیرتر از رنگ مو از موهاتون پاک میشن. پودرهای دکولر رنگی هم در فروشگاه رخنگار به فروش میرسه و شما میتونید اونها رو خریداری کنید. امیدواریم که از این رنگ زیبا هم لذت برده باشید. در ضمن تفاوت این رنگ هم با رنگ زرد دکولره میبینید که کاملا زردیش گرفته شده توسط همون توناژهای یاسی و میبینید که چقدر رنگ نهایی جذاب